ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. و با اهل کتاب جز به روشی که آن بهتر است مجادله نکنید مگر کسانی از آنان که ستم کردند و بگویید به آنچه از سوی خدا بر ما نازل شده و آنچه بر شما نازل شده ایمان آورده ایم و معبود ما و معبود شما یکیست و ما برای او تسلیم هستیم. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. و این گونه کتاب را بر تو نازل کردیم پس کسانی که به آنها کتاب آسمانی دادیم به آن ایمان می آورند و از همین گروه مشرکان نیز کسی است که به آن ایمان می آورد و آیات ما را جز کافران انکار نمی کنند. و ما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. و تو هرگز پیش از این قرآن هیچ کتابی را نمی خواندی و با دست راست خود چیزی نمی نوشتی اگر چنین بود باطل گرایان به شک و تردید می افتادند. بل هو آیات بینات في صدور الذين اوتوا العلم وما يجحد بآياتنا الا الظالمون. بلکه آن قرآن آیات روشنی است که در سینه کسانی که دانش داده شده اند جای دارد و آیات ما را جز ستمکاران انکار نمی کنند. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. و گفتند چرا نشانه هایی از سوی پروردگارش بر او نازل نشده است؟ ای پیامبر بگو همانا نشانه ها همه نزد خداست و به فرمان او نازل می شود و من تنها هشدار دهنده ای آشکار هستم. اولم یکفهم انا انزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. آیا برای آنها کافی نیست که همانا ما این کتاب قرآن را بر تو نازل کردیم که پیوسته بر آنها تلاوت می شود؟ بیگمان در این قرآن رحمت و پندی است برای کسانی که ایمان می آورند. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. بگو همین بس که خدا میان من و شما گواه است آنچه را در آسمان ها و زمین است میداند و کسانی که به باطل ایمان آوردند و به خدا کافر شدند اینان زیانکاران واقعی هستند. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى
لجاءهم العذاب وليأتینهم بغتة وهم لا يشعرون. آنها با شتاب عذاب را از تو طلب می کنند و اگر موعد مقرری تعیین نشده بود یقینا عذاب الهی به سراغ آنها می آمد و ناگهان در حالی که نمیدانند به سراغ آنها خواهد آمد. یستعجلونک بالعذاب وإن جهنم لمحیطة بالکافرین. و آنها با شتاب عذاب را از تو می طلبند و بیگمان جهنم به کافران احاطه دارد. یوم یغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت ارجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. روزی که عذاب آنها را از بالای سرشان و از زیر پاهایشان در بر میگیرد و خداوند به آنها میفرماید بچشید آنچه را انجام میدادید. یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعة فإیای فاعبدون. ای بندگان من که ایمان آورده اید بیگمان زمین من وسیع است پس تنها مرا بپرستید. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. هر کسی چشنده مرگ است سپس به سوی ما بازگردانده میشوید. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند قطعا آنها را در غرفه هایی از بهشت جای می دهیم که نهرها در زیر آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند. چه خوب است پاداش عمل کنندگان. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. همان کسانی که صبر کردند و تنها بر پروردگارشان توکل می کنند. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. و چه بسیار جنبندگانی که روزی خود را بر دوش نمیگیرند. خداوند به آنها و شما روزی میدهد و او شنوای داناست. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمان ها و زمین را آفریده و خورشید و ماه را مسخر کرده است البته میگویند الله، پس چگونه از حق منحرف میشوند؟ الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. خداوند روزی را برای هر کس از بندگانش که بخواهد فراخ میگرداند و یا برایش تنگ می‌دارد. بیگمان خداوند به همه چیز داناست. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله
بل اکثرهم لا یعقلون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی از آسمان آبی را نازل کرد، آنگاه با آن آب زمین را بعد از مردنش زنده کرد، البته میگویند الله. بگو حمد و ستایش مخصوص خداوند است، بلکه بیشتر آنها در نمی‌یابند. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. و این زندگی دنیا چیزی جز سرگرمی و بازیچه نیست، و بی تردید اگر می دانستند سرای آخرت همان زندگی واقعی است. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. پس هنگامی که در کشتی سوار شوند خدا را با اخلاص می‌خوانند، پس چون خدا آنها را با آوردن به خشکی نجات داد باز آنان شرک می آورند. لیکفروا بما آتیناهم ولیتمتعوا فسوف یعلمون. تا آنچه را به آنها داده ایم کفران کنند و تا از لذات زندگی دنیا بهره گیرند، پس به زودی خواهند دانست. اولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. آیا ندیدند که همانا ما حرم امنی برای آنها قرار دادیم در حالی که مردم از اطراف آنان ربوده می شوند؟ آیا به باطل ایمان می آورند و به نعمت خدا ناسپاسی می کنند؟ ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. و کیست ستمکار تر از آن کسی که بر خدا دروغ بندد یا حق را چون به سوی او آید تکذیب کند؟ آیا جایگاه کافران در جهنم نیست؟ والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وإن الله لمع المحسنین. و کسانی که در راه ما کوشش و جهاد کنند قطعاً به راه های خیش هدایتشان می کنیم و یقیناً خداوند با نیکوکاران است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. غلبت الروم. رومیان مغلوب شدند فی ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون. در نزدیک ترین سرزمین و آنها بعد از مغلوب شدنشان به زودی غالب خواهند شد. فی بضع سنین لله الامر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. در ظرف چند سال پیش از این پیروزی و بعد از این پیروزی فرمان از آن خداست و در آن روز مؤمنان شادمان خواهند شد. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
به سبب یاری خداوند و خداوند هر که را بخواهد یاری می کند و او پیروزمند مهربان است. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. خداوند وعده داده است، خداوند هرگز وعده خیش را خلاف نمی کند، ولیکن بیشتر مردم نمی دانند. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. آنها فقط ظاهری از زندگی دنیا را می دانند و آنها از آخرت غافلند. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. آیا در ضمیر خود نیندیشیده اند که دریابند خداوند آسمان ها و زمین و آنچه را میان آن دو است جز به حق و تا زمان معینی نیافریده است؟ و بی تردید بسیاری از مردم به دیدار پروردگارشان ناباورند. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا در زمین گردش نکردند تا بنگرند عاقبت کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بود؟ آنها نیرومندتر از اینان بودند و در زمین دگرگونی به وجود آوردند و آن را بیشتر از آنچه اینان آبادش کرده اند آباد کردند و پیامبرانشان با دلایل روشن به سوی آنها آمدند. پس خداوند بر آن نبود که بر آنها ستم کند، ولیکن آنها به خودشان ستم می کردند. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. سپس سرانجام کسانی که بدی کردند بدتر شد که آیات خدا را تکذیب کردند و آن را به مسخره می گرفتند. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. خداوند آفرینش را آغاز می کند، سپس آن را باز می گرداند، آنگاه به سوی او بازگردانده می شوید. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. روزی که قیامت برپا شود مجرمان نومید شوند. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. و برای آنها از معبودانشان شفیعانی نخواهد بود و نسبت به معبودانشان کافر می شوند.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون و روزی که قیامت برپا شود آن روز مردم از هم جدا می شوند. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون اما کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند آنان در باغی از بهشت شادمان و مسرور خواهند بود. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون و اما کسانی که کافر شدند و آیات ما و دیدار آخرت را تکذیب کردند پس اینان در عذاب الهی احضار شوند. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون پس خدا را تسبیح گویید هنگامی که شام می کنید و هنگامی که صبح می کنید. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون و حمد و ستایش مخصوص اوست در آسمان ها و زمین و عصرگاهان و هنگامی که ظهر می کنید. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون زنده را از مرده بیرون می آورد و مرده را از زنده بیرون می آورد و زمین را پس از مردنش زنده می سازد و همین گونه روز قیامت از گورها بیرون آورده می شوید. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون از نشانه های او این است که شما را از خاک آفرید پس ناگاه شما انسانهای زیادی شدید و در زمین پراکنده گشتید. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون و از نشانه های او این است که همسرانی از جنس خودتان برای شما آفرید تا به آنها آرام گیرید و در میانتان مودت و رحمت قرار داد. بیگمان در این امر نشانه هایی است برای گروهی که تفکر می کنند. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين و از نشانه های او آفرینش آسمان ها و زمین و اختلاف زبان هایتان و رنگ هایتان است. بی تردید در این نشانه هایی برای دانایان است. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون و از نشانه های او خوابیدن شما در شب و روز است و تلاش و بهره جستن شما از فضل اوست. بیشک در این نشانه هایی است برای گروهی که میشنوند.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. و از نشانه های او این است که برق را برای بیم و امید به شما نشان می دهد و از آسمان آبی نازل می کند، آنگاه زمین را بعد از مردنش به آن آب زنده می کند. بیگمان در این نشانه هایی است برای گروهی که می اندیشند. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. و از نشانه های او این است که آسمان ها و زمین به فرمانش بر جای می ایستند، پس هنگامی که با ندایی شما را از زمین فراخواند ناگهان شما خارج می شوید. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. و از آن اوست هر که در آسمان ها و زمین است و همگی فرمان بردار او هستند. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. و او کسی است که آفرینش را آغاز می کند، سپس آن را باز می گرداند و این باز گرداندن بر او آسان تر است و توصیف برتر در آسمان ها و زمین برای اوست و او پیروزمند حکیم است. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. خداوند برای شما از خودتان مثلی زده است. آیا بردگانتان در آنچه به شما روزی داده ایم با شما شریک هستند تا شما در آن برابر و یکسان باشید، همان گونه که شما از شرکای آزاد خود بیم دارید از آنها هم بیم داشته باشید؟ این چنین آیات را برای گروهی که تعقل می کنند به روشنی بیان می کنیم. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. بلکه ستمکاران بدون علم و آگاهی از هوا و هوسهای خود پیروی کردند، پس آن را که خدا گمراه کرده است چه کسی هدایت می کند و برای آنها هیچ یاوری نخواهد بود. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. پس روی خود را با حق گرایی و اخلاص به سوی دین آور.
فطرت الهی است که خداوند مردم را بر آن آفریده است. دگرگونی در آفرینش خدا نیست. این است دین استوار، ولیکن بیشتر مردم نمیدانند. منیبین الیه واتقوه واقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین. به سوی او بازگردید و از او بترسید و نماز را برپا دارید و از مشرکان نباشید. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. از کسانی که دین خود را پاره پاره کردند و فرقه فرقه شدند و هر گروهی به آنچه نزد خود دارند خوشحالند. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُم مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُم مِّنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. و هنگامی که رنج و زیانی به مردم برسد پروردگارشان را میخوانند و توبه کنان به سوی او باز میگردند. سپس هنگامی که رحمتی از خودش به آنان بچشاند ناگاه گروهی از آنان به پروردگارشان شرک میآورند. لیکفروا بما آتیناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. تا به آنچه که به آنها داده ایم کفران کنند، پس از لذات دنیا بهره بگیرید که به زودی خواهید دانست. ام انزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. آیا دلیل محکمی بر آنها نازل کردیم، پس آن دلیل از چیزی که با خدا شریک میسازند سخن میگوید. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ. و هنگامی که رحمتی به مردم بچشانیم به آن خوشحال میشوند و اگر به خاطر اعمالی که انجام داده اند رنج و مصیبتی به آنها برسد ناگهان مأیوس میشوند. اولم يروا ان الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا ندیدند که خداوند روزی را برای هر کس که بخواهد فراخ می‌گرداند و یا تنگ می‌گیرد؟ بیگمان در این گشایش و تنگی نشانه‌هایی است برای گروهی که ایمان می‌آورند. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. پس حق خویشاوندان و مسکینان و در راه ماندگان را بده. این برای کسانی که روی خدا می طلبند بهتر است و اینانند که رستگارند. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. آنچه به قصد ربا می دهید تا در اموال مردم فزونی یابد نزد خدا فزونی نخواهد یافت و آنچه را به عنوان زکات می پردازید که تنها وجه الله را می طلبید برکت و فزونی می یابد. پس کسانی که چنین کنند اینان فزونی یافتگانند. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. الله همان کسی است که شما را آفرید، آنگاه به شما روزی داد، پس شما را میراند، آنگاه شما را زنده می کند. آیا هیچ یک از شریکانتان می توانند چیزی از این کارها انجام دهند؟ او منزه و برتر است از آنچه شریک او قرار می دهند. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. به سبب کارهایی که مردم انجام داده اند فساد در خشکی و دریا آشکار شده است تا خداوند جزای بعضی از آنچه را که انجام داده اند به آنان بچشاند، باشد که آنان به سوی حق بازگردند. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. پیامبر بگو در زمین سیر کنید پس بنگرید عاقبت کسانی که پیش از این بودند چگونه بود، بیشتر آنها مشرک بودند. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. پس روی خود را به آیین پایدار بیاور پیش از آن که روزی فرا رسد که برایش هیچ بازگشتی از سوی خداوند نیست. آن روز مردم متفرق شوند. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. کسی که کفر ورزد پس کفرش بر زیان خود اوست و کسی که کار شایسته انجام دهد پس برای خودشان آماده می سازند. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. تا خداوند کسانی را که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند از فضل خود پاداش دهد، بیگمان او کافران را دوست نمی دارد. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. و از نشانه های او آن است که بادهای مژده دهنده را می فرستد و تا از رحمت خود به شما بچشاند
و تا کشتی ها به فرمان او حرکت کنند و تا از فضل او روزی بجویید و باشد که سپاس گویید. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. و به راستی پیش از تو پیامبرانی را به سوی قومشان فرستادیم، پس با دلایل روشن نزدشان آمدند. آنگاه از کسانی که گناه کردند انتقام گرفتیم و مؤمنان را یاری دادیم و یاری دادن مؤمنان بر عهده ما بود. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. الله همان کسی است که بادها را میفرستد، آنگاه ابرها را به حرکت در می آورد، سپس آن ابرها را در آسمان آنگونه که بخواهد می گستراند و آن را پاره پاره می گرداند. پس می بینی که دانه های باران از لابلای آن خارج می شود. پس هنگامی که این باران حیات بخش را به هر کس از بندگانش که بخواهد برساند، ناگهان آنان خوشحال می شوند. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِم مِّن قَبْلِهِ لَمُبْلِسِينَ. و اگرچه پیش از آن که باران رحمت بر آنان نازل شود مأیوس بودند. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. پس به آثار رحمت خدا بنگر که چگونه زمین را بعد از مردنش زنده می کند. یقینا این خداوند زنده کننده مردگان است و او بر همه چیز تواناست. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. و اگر بادی بفرستیم گرم و سوزان، آنگاه آن کشتزارها را زرد شده ببینند مأیوس شده و پس از آن ناسپاس می شوند. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. پس ای پیامبر، تو نمی توانی سخنت را به گوش مردگان بشنوانی و نمی توانی کران را هنگامی که پشت کنان رو می گردانند سخن و ندای خود را بشنوانی. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. و تو نمی توانی کوران را از گمراهیشان بازگردانی و هدایت کنی. تو تنها می توانی سخن خود را به کسانی بشنوانی که به آیات ما ایمان دارند، پس آنها در برابر حق تسلیم شدگان هستند.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدیر. الله همان کسی است که شما را ناتوان آفرید، سپس بعد از ناتوانی قوت بخشید، آنگاه بعد از قوت ناتوانی و پیری قرار داد. هرچه بخواهد می آفریند و او دانای تواناست. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. و روزی که قیامت برپا شود مجرمان سوگند یاد می کنند که جز ساعتی در دنیا درنگ نکردند. آری این گونه از حقیقت و راه حق بازگردانده می شوند. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. و کسانی که دانش و ایمان داده شده اند گویند به راستی شما به فرمان کتاب خدا تا روز رستاخیز درنگ کردید، پس این روز رستاخیز است لیکن شما نمیدانستید. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. پس آن روز کسانی که ستم کردند عذرخواهیشان سودی ندارد و به آنان مهلت داده نخواهد شد. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. به راستی برای مردم در این قرآن از هر گونه مثلی آوردیم و اگر نشانه‌ای برای آنان بیاوری البته کسانی که کافر شدند گویند شما جز بیهوده گویان نیستید. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. این گونه خداوند بر دلهای کسانی که نمیدانند مهر می نهد. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. پس ای پیامبر گرامی صبر پیشه کن، بیگمان وعده خدا حق است و هرگز کسانی که یقین ندارند تو را سبکسر نگردانند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. الف لام میم. تلك آیات الكتاب الحکیم. این آیات کتاب حکیم است. هدى ورحمة للمحسنين. هدایت و رحمت برای نیکوکاران است. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
کسانی که نماز را برپا می دارند و زکات را می پردازند و آنها به آخرت یقین دارند. اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون. اینان از جانب پروردگارشان بر هدایت هستند و اینان رستگارانند. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. و از مردم کسی هست که سخنان بیهوده را میخرد تا به نادانی مردم را از راه خدا گمراه سازد و آن آیات را به ریشخند میگیرد. اینان برایشان عذاب خار کننده است. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. و هنگامی که آیات ما بر او خوانده شود تکبر کنان روی میگرداند، گویی که آن را نشنیده است، گویی در گوشهایش سنگینی است، پس او را به عذابی دردناک بشارت ده. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعیم. بیگمان کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند برای آنها باغهای پرنعمت بهشت است. خالدین فیها وعد الله حقا وهو العزیز الحکیم. جاودانه در آن خواهند ماند، وعده خداوند راست است و او پیروزمند حکیم است. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. خداوند آسمانها را بدون ستون آفرید که می‌بینید و در زمین کوه‌های استوار افکند تا شما را نلرزاند و از هر گونه جنبندی در آن بپراکند و از آسمان آبی نازل کردیم، آنگاه در آن زمین هر جفت گیاه پرارزش و نیکو رویاندیم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. این آفرینش خداوند است، پس به من نشان دهید کسانی که غیر از او هستند چه چیزی را آفریده اند، بلکه ستمکاران در گمراهی آشکاری هستند. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حمید. به راستی به لقمان حکمت دادیم و به او گفتیم که شکر خدا را به جای آور و هر کس شکر کند تنها به سود خود شکر کرده است و هر کس که کفران کند پس بی تردید خداوند بی نیاز ستوده است.
وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. و به یاد آور هنگامی را که لقمان به فرزندش در حالی که او را پند میداد گفت: ای پسرک من، به خدا شرک نیاور، بیگمان شرک ستم بزرگی است. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. و به انسان درباره پدر و مادرش سفارش کردیم. مادرش او را با ناتوانی روی ناتوانی حمل کرد و از شیر باز گرفتنش در 2 سال است. آری سفارش کردیم که برای من و برای پدر و مادرت شکر به جای آور که بازگشت همه شما به سوی من است. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. و اگر آن 2 مشرک باشند و تلاش کنند که تو چیزی را که به آن علم نداری شریک من قرار دهی، پس از آنان اطاعت نکن و در دنیا با آنان به شایستگی رفتار کن و از راه کسی پیروی کن که توبه کنان به سوی من باز آمده است. سپس بازگشت همه شما به سوی من است. آنگاه شما را از آنچه انجام میدادید آگاه میکنم. یا بنی انها ان تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. ای پسرک من، اگر عمل نیک یابد به اندازه سنگینی دانه خردل باشد، آنگاه در درون تخت سنگی یا در آسمان ها یا در زمین باشد، خداوند آن را در روز قیامت برای حساب می آورد. بیگمان خداوند باریک بین آگاه است. یا بنی اقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ای پسرک من، نماز را برپا دار و امر به معروف کن و نهی از منکر کن و بر هر آنچه به تو برسد صبر کن. بی تردید این از کارهای سترگ است. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. و با بی‌اعتنایی از مردم روی مگردان و مغرورانه در زمین راه مرو. بیگمان خداوند هیچ متکبر فخر فروشی را دوست ندارد. واقصد في مشيك واغضض من صوتك
إن أنكر الأصوات لصوت الحمیر. و در راه رفتنت اعتدال را رعایت کن و از صدای خود بکاه و هرگز فریاد نزن، زیرا زشت‌ترین صداها صدای خران است. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا کتاب منیر. آیا ندیدید که خداوند آنچه را که در آسمانها و آنچه را که در زمین است مسخر شما کرده است و نعمتهای خود را آشکار و پنهان بر شما ارزانی داشته است؟ و از مردم کسی هست که بدون هیچ دانش و هدایت و کتاب روشنگری درباره خدا مجادله می کند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. و هنگامی که به آنان گفته شود از آنچه خدا نازل کرده است پیروی کنید، گویند نه، بلکه ما از چیزی پیروی می کنیم که نیاکان خود را بر آن یافتیم. آیا حتی اگر شیطان آنان را به سوی عذاب سوزان دعوت کند باز هم از آنها پیروی می کنند؟ وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. و کسی که روی خیش را تسلیم خدا کند در حالی که نیکوکار باشد، به راستی به دستگیری محکمی چنگ زده است و سرانجام همه کارها به سوی خداست. وَمَن كَفَرَ فَلَا يَحْزُنكَ كُفْرُهُ إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. و کسی که کافر شود پس کفر او تو را غمگین نسازد، بازگشت همه آنان به سوی ماست، پس آنان را از آنچه انجام داده اند آگاه خواهیم کرد. بی تردید خداوند به آنچه درون سینه هاست داناست. نمتعهم قلیلا ثم نضطرهم إلى عذاب غلیظ. آنها را اندکی از متاع دنیا بهره‌مند می کنیم، سپس آنها را به تحمل عذاب سختی ناگزیر سازیم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمانها و زمین را آفرید، مسلماً میگویند الله. بگو حمد و ستایش مخصوص خداوند است، بلکه بیشتر آنها نمیدانند. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحمید. آنچه در آسمان ها و زمین است از آن خداست، بیگمان خداوند است که بی نیاز ستوده است. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر
ما نفدت كلمات الله إن الله عزیز حکیم. و اگر همه درختان روی زمین قلم شود و دریا مرکب گردد و 7 دریای دیگر به مدد آن بیاید، سخنان خدا پایان نمی یابد. بی تردید خداوند پیروزمند حکیم است. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سمیع بصیر. آفرینش و برانگیختن همه شما در روز قیامت جز مانند آفرینش و زنده کردن یک تن بیش نیست. بیگمان خداوند شنوای بیناست. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبیر. آیا ندیدی که خداوند شب را در روز داخل می کند و روز را در شب داخل می گرداند و خورشید و ماه را مسخر کرده که هر یک تا زمانی معین در حرکت است و یقینا خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. این بدان سبب است که خداوند حق است و همانا آنچه به جز او می‌خوانند باطل است و همانا خداوند است که بلند مرتبه بزرگ است. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. آیا ندیدی که کشتی به نعمت خدا در دریا حرکت می کند تا خداوند بخشی از نشانه‌های خود را به شما نشان دهد؟ بیگمان در این برای هر شکیبای سپاسگزار نشانه‌هایی است. وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ کفور. و هنگامی که در دریا موجی همچون سایبان آنها را بپوشاند خدا را با اخلاص می‌خوانند، پس چون آنها را با آوردن به خشکی نجات داد آنگاه بعضی از آنان راه اعتدال را پیش می‌گیرند و بر ایمان و عهد خود می‌مانند، در حالی که بعضی دیگر راه کفر را پیش می‌گیرند و آیات ما را هیچ کس جز پیمان شکنان ناسپاس انکار نمی کند. یا ایها الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ای مردم، از پروردگارتان بپرهیزید
و از روزی بترسید که نه پدر کیفر فرزندش را به عهده میگیرد و نه فرزند چیزی از کیفر اعمال پدرش را عهده‌دار می شود. یقیناً وعده خداوند حق است، پس زندگی دنیا شما را نفریبد و شیطان فریبکار شما را نسبت به خدا نفریبد. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله علیم خبیر. بیگمان علم قیامت نزد خداست و او باران را نازل می کند و آنچه را که در رحم هاست می داند و هیچ کس نمی داند فردا چه چیز به دست می آورد و هیچ کس نمی داند که در کدام سرزمین می میرد. یقینا خداوند دانای آگاه است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم. الف لام میم. تنزیل الكتاب لا ریب فیه من رب العالمین. نازل شدن این کتاب که در آن هیچ شکی نیست از سوی پروردگار جهانیان است. ام یقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما اتاهم من نذیر من قبلك لعلهم یهتدون. آیا میگویند محمد آن را به دروغ بافته است؟ نه، بلکه آن حق است از جانب پروردگار توست تا هشدار دهی قومی را که پیش از تو هشدار دهنده ای برایشان نیامده است، شاید هدایت شوند. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع افلا تتذكرون. الله کسی است که آسمان ها و زمین و آنچه را میان آنهاست در 6 روز آفرید، سپس بر عرش قرار گرفت. شما را جز او هیچ کارساز و شفیعی نیست. آیا پند نمیگیرید؟ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. کار جهان هستی را از آسمان تا زمین تدبیر می کند، سپس در روزی که مقدار آن 1000 سال از سالهایی است که شما می شمارید به سوی او بالا می رود. ذلك عالم الغیب والشهادة العزیز الرحیم. این توصیف دانای پنهان و آشکار، پیروزمند و مهربان است. الذي احسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الانسان من طين.
همان کسی که هرچه را آفرید به نیکوترین وجه آفرید و آفرینش انسان را از گل آغاز کرد. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهین. سپس نسل او را از عصاری از آب ناچیز پدید آورد. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قلیلا ما تشکرون. آنگاه اندام او را سامان داد و از روح خود در آن دمید و برای شما گوش و چشمها و دلها قرار داد، چه اندک سپاس می‌گزارید. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. و کافران گفتند آیا هنگامی که مردیم و در زمین ناپدید شدیم آیا در آفرینش تازه‌ای خواهیم بود؟ بلکه آنان به دیدار پروردگارشان کافرند. يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ای پیامبر بگو فرشته مرگ که بر شما گماشته شده جانتان را میگیرد، سپس به سوی پروردگارتان بازگردانده میشوید. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. و اگر ببینی مجرمان را هنگامی که در پیشگاه پروردگارشان سرهایشان به زیر افکنده اند گویند پروردگارا دیدیم و شنیدیم، پس ما را بازگردان تا کار شایسته ای انجام دهیم، بیگمان ما به قیامت یقین داریم. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. و اگر می‌خواستیم به هر کس هدایتش را می‌دادیم، ولیکن سخن من حق است که جهنم را از جنیان و آدمیان همگی پر می‌کنم. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. پس به کیفر آنکه دیدار امروزتان را فراموش کردید عذاب را بچشید، بیگمان ما نیز شما را فراموش کردیم و عذاب جاودان را به خاطر اعمالی که انجام میدادید بچشید. انما يؤمن بآياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تنها کسانی به آیات ما ایمان میآورند که چون به آن پند داده شوند سجده کنان به زمین افتند و پروردگارشان را به پاکی بستایند و آنان تکبر نمی کنند.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. پهلوهایشان از بسترها در دل شب دور می شود. پروردگارشان را با بیم و امید می خوانند و از آنچه به آنها روزی داده ایم انفاق می کنند. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرة اعین جزاء بما كانوا یعملون. پس هیچ کس نمی داند چه پاداش‌های عظیمی که مایه روشنی چشم هاست برای آنها نهفته شده است به پاس آنچه که در دنیا انجام می‌دادند. افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. آیا کسی که مؤمن است همچون کسی است که فاسق است؟ نه، هرگز برابر نیستند. اما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. اما کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند پس برای آنها باغهای بهشت جاویدان خواهد بود. این به عنوان محل پذیرایی از آنهاست به پاداش آنچه که انجام می‌دادند. و اما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما ارادوا ان يخرجوا منها اعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. و اما کسانی که فاسق شدند پس جایگاهشان آتش جهنم است. هرگاه که بخواهند از آن خارج شوند به آن باز گردانده شوند و به آنها گفته شود بچشید عذاب آتشی را که آن را تکذیب می کردید. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. و یقیناً به آنان از عذاب نزدیک این دنیا پیش از عذاب بزرگ آخرت میچشانیم شاید بازگردند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. و کیست ستمکارتر از آن کسی که به آیات پروردگارش پند دهند آنگاه از آن اعراض کند. بیگمان ما از مجرمان انتقام خواهیم گرفت. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل. به راستی به موسی کتاب تورات دادیم پس ای پیامبر گرامی از دیدار او در شک و تردید مباش و ما آن تورات را وسیله هدایت برای بنی اسرائیل قرار دادیم.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. و از آنان پیشوایانی قرار دادیم که به فرمان ما مردم را هدایت می کردند چون شکیبایی ورزیدند و به آیات ما یقین داشتند. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. مسلماً پروردگار توست که در روز قیامت میان آنها در آنچه اختلاف می کردند داوری می کند. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. آیا برای آنها روشن نشده است که چه نسل‌های بسیاری را پیش از آنها هلاک کردیم که اینان در خانه‌های ویران شده آنها راه می‌روند؟ بیگمان در این نشانه‌ها و عبرت‌هاست. آیا نمی‌شنوند؟ أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. آیا ندیدند که ما آب را به سوی زمین خشک و بیگیاه میرانیم پس به وسیله آن کشتزار را بیرون می آوریم که چهار پایانشان و خودشان از آن میخورند؟ آیا نمی بینند؟ ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. و گویند اگر راست گویید این پیروزی کی خواهد بود؟ قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. بگو روز پیروزی کسانی که کافر شدند ایمانشان سودی نخواهد داشت و نه به آنها مهلت داده می شود. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. سپس ای پیامبر از آنها روی بگردان و منتظر باش که آنها نیز منتظر هستند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. ای پیامبر از خدا بترس و از کافران و منافقان اطاعت نکن، بیگمان خداوند دانای حکیم است. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. و از آنچه از سوی پروردگارت به تو وحی می شود پیروی کن، یقینا خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. وتوکل علی الله وكفى بالله وکیلا. و بر خدا توکل کن و خداوند به عنوان کارساز و مدافع بسنده است.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. خداوند برای هیچ کس دو قلب در درونش قرار نداده است و هرگز همسرانتان را که مورد زهار قرار می دهید مادران شما قرار نداده است و نیز فرزند خوانده های شما را فرزند حقیقی شما قرار نداده است. این سخن باطل شماست که به دهان خود میگویید و خداوند سخن حق را میگوید و او به راه راست هدایت میکند. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. آنها را به نام پدرانشان بخوانید که این کار نزد خدا منصفانه تر است. پس اگر پدرانشان را نمی شناسید برادران دینی شما و موالی شما هستند و در آنچه که قبلا اشتباه کرده اید گناهی بر شما نیست، ولیکن آنچه را که دلهای شما از روی عمد می‌خواهد و می‌گویید گناه است و خداوند آمرزنده مهربان است. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. پیامبر نسبت به مؤمنان از خودشان سزاوارتر است و همسران او مادران آنها هستند و در کتاب خدا خویشاوندان برخی از آنان به برخی دیگر از سایر مؤمنان و مهاجران سزاوارترند، مگر اینکه به دوستانتان نیکی کنید و سهمی از اموال خود را به آنان بدهید. این حکم در کتاب نوشته شده است. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنكَ وَمِن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُم مِيثَاقًا غَلِيظًا. ای پیامبر گرامی، به یاد آور هنگامی را که از پیامبران پیمانشان را گرفتیم و همچنین از تو و از نوح و ابراهیم و موسی و عیسی ابن مریم و از همه آنان پیمان محکمی گرفتیم. لیسأل الصادقین عن صدقهم وأعد للكافرین عذابا ألیما. تا خداوند راستگویان را از صدقشان بپرسد و برای کافران عذابی دردناک آماده کرده است.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. ای کسانی که ایمان آورده اید، نعمت خدا را بر خود به یاد آورید هنگامی که لشکرهایی به سوی شما آمدند، پس ما تند باد سختی بر آنها فرستادیم و لشکرهایی از فرشتگان که آنها را نمیدیدید و آنها را در هم کوبیدیم و خداوند به آنچه انجام میدهید بیناست. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنگامی که آنها از سمت بالای شهر شما و از سمت پایین شهرتان به سوی شما آمدند و زمانی را که چشمها از شدت وحشت خیره شد و دلها به حنجره ها رسید و گمانهای گوناگونی به خدا می بردید. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. آنجا بود که مؤمنان آزمایش شدند و به سختی تکان خوردند. وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا. و نیز به یاد آورید هنگامی را که منافقان و کسانی که در دلهایشان بیماری است میگفتند خدا و پیامبرش جز فریب به ما وعده ای نداده است. وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ يَقُولُونَ إِنَّ بُيُوتَنَا عَوْرَةٌ وَمَا هِيَ بِعَوْرَةٍ إِن يُرِيدُونَ إِلَّا فِرَارًا. و نیز هنگامی که گروهی از آنان گفتند ای اهل یثرب اینجا جای ماندن شما نیست، پس به خانه های خود برگردید. و گروهی از آنان از پیامبر اجازه بازگشت می‌خواستند، می‌گفتند بیشک خانه های ما بی حفاظ است، در حالی که بی حفاظ نبود. آنها فقط می‌خواستند از جهاد فرار کنند. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. و اگر لشکر دشمنان از اطراف مدینه بر آنان وارد می شدند و خانه هایشان را محاصره می کردند، سپس پیشنهاد بازگشت به کفر و شرک به آنها می کردند، می پذیرفتند و جز اندکی برای انتخاب آن درنگ نمی کردند. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسئولا. و به راستی که آنان پیش از این با خدا عهد کرده بودند که پشت به دشمن نکنند و عهد و پیمان خدا بازخواست دارد. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. ای پیامبر بگو اگر از مرگ یا کشته شدن فرار کنید،
هرگز فرار سودی به حال شما نخواهد داشت و آنگاه جز اندکی از زندگی دنیا بهره‌مند نخواهید شد. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. ای پیامبر بگو چه کسی است که شما را از اراده خدا حفظ می کند؟ اگر او برای شما بدی اراده کرده باشد یا رحمتی برای شما اراده کرده باشد و آنها برای خود جز خدا هیچ دوست و یاوری نخواهند یافت. يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. قطعا خداوند بازدارندگان را از شما و آنان را که به برادرانشان گفتند به سوی ما بیایید و جز اندکی به کارزار نمی آیند می شناسد. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. در حالی که آنها بر شما بخل می‌ورزند، پس هنگامی که زمان ترس پیش آید می‌بینی که به تو نگاه می‌کنند در حالی که چشم‌هایشان در حدقه می‌چرخد، مانند کسی که از سکرات مرگ بیهوش شده باشد. پس چون ترس و وحشت برطرف شد شما را با زبانهای تیز و تند خود میرنجانند در حالی که بر مال سخت حریص و آزمندند. اینان هرگز ایمان نیاورده اند، لذا خداوند اعمالشان را تباه و نابود کرد و این کار بر خدا آسان است. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. آنها گمان می کنند که لشکریان احزاب هنوز نرفته اند و اگر لشکریان احزاب بار دیگر برگردند آرزو می کنند ای کاش آنان در میان اعراب بادیه نشین بودند که از اخبار شما جویا می شدند و اگر در میان شما باشند جز اندکی پیکار نکنند. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. یقیناً برای شما در زندگی رسول خدا سرمشق نیکویی است، برای آنان که به خدا و روز آخرت امید دارند و خدا را بسیار یاد می کنند. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. و چون مؤمنان لشکر احزاب را دیدند گفتند
این همان چیزی است که خدا و پیامبرش به ما وعده داده و خدا و پیامبرش راست گفته اند و این امر جز بر ایمان و تسلیمشان نیفزود. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. از مؤمنان مردانی هستند که به عهد و پیمانی که با خدا بسته بودند وفا کردند. پس کسی از آنان هست که پیمان خود را به آخر رساند و از آنان کسی هست که در انتظار است و هرگز تغییر و تبدیلی در پیمان خود نیاورده اند. لیجزی الله الصادقین بصدقهم ويعذب المنافقین ان شاء او یتوب علیهم ان الله كان غفورا رحیما. تا خدا راستگویان را به خاطر صدقشان پاداش دهد و منافقان را اگر بخواهد عذاب کند یا توبه آنها را بپذیرد. بی تردید خداوند آمرزنده مهربان است. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. و در غزوه احزاب خداوند کافران را با خشمشان از مدینه بازگرداند در حالی که هیچ خیر و منفعتی نیافتند و خداوند مؤمنان را از جنگ بی نیاز کرد و پیروزی نصیبشان ساخت و خداوند توانای پیروزمند است. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. و خداوند کسانی از اهل کتاب را که از آنها حمایت کرده بودند از قلعه هایشان فرود آورد و در دلهایشان وحشت انداخت و شما گروهی را می کشتید و گروهی را اسیر می گرفتید. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. و خداوند زمین آنان و خانه‌هایشان و اموالشان را به شما واگذاشت و همچنین زمینی را که در آن گام ننهاده بودید و خداوند بر هر چیز تواناست. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. ای پیامبر به همسرانت بگو اگر شما زندگی دنیا و زینت آن می‌خواهید پس بیایید تا با هدیه‌ای مناسب شما را بهره‌مند سازم و شما را به طرز نیکویی رها کنم. وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا. و اگر شما خدا و پیامبرش و سرای آخرت را می‌خواهید پس بدانید که خداوند برای نیکوکارانتان پاداش عظیمی آماده کرده است.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ای زنان پیامبر، هر کس از شما که گناه ناشایست آشکاری مرتکب شود، عذاب او 2 چندان افزوده می شود و این بر خدا آسان است.